سلام دوستان، در این ویدیو میخوایم پرفروشترین کتاب‌های سال 2023 در سایت آمازون رو به شما معرفی کنیم. خوشبختانه تعدادی از این کتاب‌ها به فارسی ترجمه شده و شما میتونید اونها رو بخونید. من کتاب‌ها رو به ترتیب فروش به شما معرفی میکنم. کتاب اول عادت‌های اتمیه که در سال 2018 توسط جیمز کلیر نوشته شده و چاپ شده. کتاب جزو کتاب‌های سلف استادی دسته‌بندی میشه و هدف کتاب اینه که به شما یه برنامه روزانه برای پیشرفت در کارهاتون بده که هر روز شما 1% به اهدافتون نزدیکتر بشید و به رفتارهای کوچیکی که منجر میشه که تغییرات اساسی و بزرگی در زندگی شما به وجود بیاد تسلط پیدا کنید. کتاب به فارسی ترجمه شده و چند تا انتشارات هم کتابو چاپ کرده. من کامنت هایی که در ویدیو درباره این کتاب نوشته بود و خوندم، اکثرا از کتاب راضی بودن. این کتاب پرفروشترین کتاب ها در سال 2021 و 2023 هم بوده. رتبه دوم و چهارم یه جا بهتون معرفی میکنم چون جلدهای اول و دوم یه مجموعه داستانی به نام امپراتوره که جلد اولش به اسم فورت وینگ و جلد دوم آیرون فلیمه که جلد دوم رتبه دوم پرفروشترین رو داره و جلد اولم رتبه چهارم پرفروشترین کتاب‌های آمازون رو داشته تا حالا. خیلی عجیبه. حالا اونایی که جلد دوم میخرن نمیدونم بعد جلد اولم خریده باشن و حالا ممکنه طرف جلد اول خریده باشه جلد دوم رو نخریده باشه، این بعد برعکس باشه. بگذاریم. کتاب فارسی ترجمه نشده ولی عنوان ترجمه فارسیش میشه شعله‌های آهن و بال چهارم. ژانر کتاب تخیلی و فانتزی و عاشقانه است و همونطور که گفتیم به فارسی ترجمه نشده. بعیدم میدونم به فارسی ترجمه بشه، حالا به خاطر روابط عاشقانه این که تو کتاب تصویر سازی شده. داستان کتاب درباره دختری به اسم وایلت، اگه اسمش رو درست بخونم، که در کشور خیالی ناورا زندگی میکنه و دوچار یه سندرومه که باعث شل شدن و درد مفاصلش میشه. ویولت دوچار این سندرومه و به خاطر همین بدن ضعیفی داره و موهاش با این که جوونه در حال سفید شدن. اون تمام زندگیشو برای تبدیل شدن به کاتب و نوشتن تاریخ آموزش دیده، اما به خواست مادرش وارد بخش سوارکاران میشه و مجبور میشه با اژدها و جنگجوهای دیگه بجنگه. در جلد اول ظلم‌های زیادی در حق ویولت میشه و در رمان دوم ویولت برای انتقام گرفتن برمیگرده. کتاب سوم یدکی نام داره که نوشته پرنس هریه و در سال 2023 چاپ شده. این کتاب اتوبیوگرافیه، یعنی زندگی نامه‌ایه که توسط خود فرد نوشته شده. علت نامگذاری کتاب به یدکی هم این بوده که هری پسر دوم و ویلیام پسر اول خانواده بوده و وقتی پرنس دایانا هری رو به دنیا میاره، چارلز سوم به دایانا میگه که ممنونم برای من یک وارث و یک یدکی به دنیا آوردی. یعنی در صورتی که هر اتفاقی برای شاهزاده ویلیام بیفته، هری به عنوان یه زاپاس و یدکی برای ادامه سلطنت هست. از اونجا لقب هری میشه یدکی. هری در این کتاب از جنبه‌های پنهان زندگی خودش صحبت کرده و بدون در نظر گرفتن قوانین مرسوم خانواده سلطنتی تجربیات زندگیشو با جزئیات بیان کرده. یکی از تلخ‌ترین حوادثی که هری در کتابش ازش یاد میکنه مرگ مادرش دایانا بوده. دایانا مادر هری به خاطر فعالیتایی که برای جمع‌آوری پول برای خیری‌ها انجام میداد یکی از شخصیت‌های محبوب خاندان سلطنتی انگلیس، ولی اختلافش با ملکه الیزابت و رابطه مخفیانه شوهرش چارلز سوم با کاملیا پاکر بولز باعث شده بود دایانا از چارلز سوم جدا بشه و با یک مسلمان مصری به اسم دودی الفاید رابطه عاشقانه ای شروع کنه. این رابطه یکی از خبرسازترین رابطه ها بود و در سال 1997 وقتی دایانا به همراه الفاید قصد خروج از پاریس رو داشتن، ماشین اونا تصادف شدیدی میکنه. الفاید و راننده درجا کشته میشن، ولی دایانا که به ظاهر آسیب چندانی ندیده بود در راه انتقال به بیمارستان دچار حمله قلبی میشه و میمیره. خیلی ها معتقدن که این اتفاق ترور بوده و توسط ملکه انگلیس طراحی شده بوده. یکی از قسمت‌های جذاب کتاب تجربه حضور هری در جنگ افغانستانه که از جزئیات کشته شدن تعداد زیادی از همرزماش سخن میگه.
کتاب حدوداً 493 صفحه است و ترجمه‌های زیادی ازش تو ایران چاپ شده. حالا من ترجمه خوبش رو نمیدونم کدومه، اگه شما ترجمه خوبی از این کتاب پیدا کردید حتما بهمون معرفی کنید. کتاب چهارم رو که معرفی کردم و حالا رتبه پنجم. کتاب پرفروش پنجم زن درون یا The Woman in Me نوشته خواننده معروف آمریکایی بریتنی اسپیرزه که فکر کنم ما ایرانی ها به خاطر رابطهش با سام اصغری به خوبی بشناسیمش. این کتاب هم مثل کتاب یدکی بیوگرافیه و زندگی نامه‌ایه که توسط خود نویسنده نوشته شده. تو این کتاب درباره مسیری که طی کرده که خواننده بشه، رابطه‌اش با پدرش و رابطه‌های عاشقانه‌ای که داشته و علت شکست رابطه‌هاش صحبت میکنه. بریتنی متولد 1981 و در اواخر دهه 1990 و 2000 تو کل جهان معروف میشه. تو سال 2003 با مادونا یک کنسرت اجرا میکنه که وسط کنسرت همدیگر رو میبوسن که خیلی جنجال برانگیز شد و تا سالها کلیپ های این کنسرت رو بورس بوده. تو سال 2007 بعد از فوت عمش یه شب رو تو مرکز ترک اعتیاد میمونه، موی سر خودش رو از ته میتراشه و بعد خودش رو توی بیمارستان روانی بستری میکنه. به خاطر همین حضانت 2 پسرش رو از دست میده. بعد از سال 2008 به خاطر مشکلات روانی که داشت کنترل دارایی‌هاش رو به طور کامل به پدرش جیمز اسپیرز واگذار میشه. بریتنی به تولید آلبوم و موفقیت‌های خودش ادامه میده. تو سال 2016 با سام اصغری در موزیک ویدیوی مهمانی آشنا میشه و در سال 2019 اسپیرز به یک مرکز روانشناسی میره و بعدا مشخص میشه به میل خودش نبوده و پدرش به دلایلی مجبورش کرده بوده که بستری بشه. سام اصغری و بریتنی در سال 2022 با هم ازدواج میکنن و در سال 2023 از هم جدا میشن. اسپیرز درخواست کرده بود که قیومیت از پدرش خارج بشه و اموال به خودش برگرده که اما دادگاه قبول نمیکنه. این کتاب هنوز به فارسی ترجمه نشده و بعید هم میدونم که ترجمه بشه. مورد ششم درس‌های شیمی، رمانی پرشور و حرارت نوشته بانی گارموسی که در آپریل 2022 چاپ شده و به قدری جذاب بود که بلافاصله ازش یه سریال میسازن به همین نام. این کتاب داستان یه شیمیدان زن به نام الیزابتی که در دهه 60 میلادی زندگی میکرده. الیزابت به دلایلی از شغل خودش اخراج میشه و دچار مشکلات زیادی میشه، اما با ماجراهای جذابی تبدیل به یک مجری محبوب در برنامه آشپزی میشه. این کتاب ماجرای محدودیت زنان و تبعیض‌هایی که بر علیه زنان در اون سالها بوده رو به نمایش میذاره. این کتاب به فارسی ترجمه شده و ترجمه های مختلفی هم در بازار موجوده. اگه این کتاب خوندید و از ترجمهش خوشتون اومد لطفاً به ما هم معرفیش کنید. رتبه هفتم متعلق به کتاب 48 قانون قدرتی که از نویسنده آمریکایی رابرت گرینه که در ژانر کتاب‌های انگیزشی طبقه بندی میشه و در سال 1998 میلادی منتشر شده. این کتاب تونسته تا حالا بیش از 1.2 میلیون نسخه در ایالات متحده بفروشه و جزو پرفروشترین کتاب‌های دنیا قرار بگیره. در این کتاب نویسنده سعی کرده رفتارهای اعجاب انگیز سیاستمداران معروف دنیا رو بررسی کنه و اونا رو دسته‌بندی کنه و الگویی مشخص از این رفتارها رو در بیاره. ساده شدهش اینه که آقا گفته سیاستمدارای مهم دنیا چه کارایی کردن و 48 قانون برای تسلط شما به جمع زیادی از افراد رو استخراج کرده. حالا اگه شما مدیر هستید و یا میخواید به عده زیادی تسلط پیدا کنید این کتاب به درد شما میخوره. کتاب به فارسی هم ترجمه شده و میتونید استفاده کنید. رتبه 8 متعلق به کتاب بدن امتیاز رو حفظ میکنه. این کتاب اگه شانس ترجمه و انتشار در ایران رو بگیره مطمئن باشید بسیار پرفروش خواهد بود. موضوع این کتاب درباره تروما و تسکین پس از اونه. تروما به ترس‌های بزرگی که عامل بیرونی داره گفته میشه و معمولاً در کهنه سربازهای آمریکایی وجود داره، چون این سربازها به مدت طولانی در معرض خطر مرگ هستند. ولی تحقیقات جدید نشون میده
بدرفتاری پلیس و نیروهای امنیتی هم میتونه افراد عادی جامعه رو مثل سربازها دچار تروما کنه و تروما یک واقعیت زندگیه. دکتر بسلون یکی از برجسته‌ترین متخصصان تروما در جهان بیش از 3 دهه رو با بازماندگان جنگ کار کرده. او در کتاب بدن امتیاز رو حفظ میکنه از نتایج تحقیقات و پیشرفت‌های علمی اخیرش استفاده میکنه تا نشون بده که چگونه تروما به معنی واقعی کلمه بدن و مغز رو تغییر میده و ظرفیت‌های افراد مبتلا رو برای لذت بردن، تعامل، خودکنترلی و اعتماد به خطر میندازه. او در درمان‌های نوآورانه‌اش از مدیتیشن گرفته تا ورزش و یوگا رو بررسی میکنه و با فعال کردن طبیعی مغز مسیرهای جدیدی رو برای بهبود ارائه میکنه. تحقیقات خود دکتر ون و سایر متخصصان برجسته نشون میده که ما قدرت فوق‌العاده‌ای برای التیام روانمون داریم و امید جدیدی برای بازپسگیری زندگیمون وجود داره. این کتاب در سال 2021 و 2022 هم جزو پرفروشترین کتاب‌های آمازون بود. رتبه نهم متعلق به کتاب ما شروعش می‌کنیمه. کالین هوئر نویسنده کتاب در داستان‌های خودش به گونه‌ای شخصیت پردازی می‌کنه که خواننده اغلب با شخصیت‌ها همزادپنداری می‌کنه و می‌تونه زندگی خود اونها رو از نزدیک تصور کنه. شخصیت‌ها کاملا سیاه یا سفید در داستان اون وجود نداره، بلکه همه خاکستری‌اند و برای زندگیشون تلاش میکنن. خوندن این کتاب رو به دوستداران رمان‌های عاشقانه پیشنهاد میکنیم. کتاب به فارسی هم ترجمه شده. البته این نکته هم بگم که این جلد دوم داستانه و جلد اول داستان با عنوان ما تمامش میکنیمه که رتبه دهم پرفروشترین های آمازون رو در اختیار داره. خیلی عجیبه، من نمیدونم جلد اول باید پرفروشتر باشه تا جلد دوم. حالا اینش یه ذره عجیبه. رتبه دهم ما تمامش میکنیم. کتاب ما تمامش میکنیم رمانی عاشقانه و خانوادگی اثر کالین هوئره که هوئر در این کتاب توانسته نگاه تازه‌ای به دغدغه‌ها و مسائل دختران جوان داشته باشه. این کتاب همونطور که از داستانش پیداست کتابی روان و خوشخونه که مسائل چندان پیچیده‌ای رو بیان نمی‌کنه، تا جایی که حتی نوجوانایی که تازه به دنیای کتاب و کتابخونی وارد شدن هم میتونن این کتاب رو به آسانی بخونن و از اون لذت ببرن. این کتاب هم به فارسی ترجمه شده و این مجموعه 2 جلدی 3 سال جزو پرفروشترین کتاب‌های آمازون قرار داشته. خیلی ممنون این ویدیو رو دیدید. حتما برامون بنویسید که از کدوم یکی از این کتاب‌ها بیشتر خوشتون اومد و تا ویدیوی بعدی خداحافظ. صدام را. سلام دوستان، در این ویدیو میخوام کجا یاد گرفتی؟ تو فیلم باز میگو خوب نه؟ من خودم خوشم آمد. خوشت آمد تو همه ویدیوهات بگی تو دیروزیه گفتی دیگه بس. خب چی؟ مفید بوده باشه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه.